میکنم خدمت یکایک شما عزیزان دلم. پوریا هستم و با یک ویدیوی جدید در خدمت شما عزیزان دلم هستم. خیلی تشکر میکنم از دوستان عزیزی که تا به این لحظه در چنل دکتر پوریا با من همراه بودند و خیلی خوشحالم اگر تونستم دردی رو دوا بکنم یا مشکل شخصی رو حل بکنم. هدف ما از تأسیس چنل کمک به شما عزیزان و بهبود سبک زندگی شماست. هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها و موضوعاتی از این قبیل خواهیم داشت. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه بهتون کمک کننده باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید اولین نفری باشید که از اون مطلع میشید. همچنین اگر افتخار بدید و ما رو به دوستان و آشنایانتون معرفی بکنید تا به خانواده ما بپیوندن، بسیار بسیار ما خوشحال میشیم و باعث افتخارمون. موضوع ویدیو امروز در رابطه با مشکلات تیروئید هستش. خب ببینید، بدن انسان میشه به یک سیستم پیچیده تشبیه بشه که از اجزای مختلفی تشکیل شده که هر یک از اون اجزا هم وظیفه خاصی رو بر عهده دارن. در بین این اجزا میشه گفت غدد یکی از مهمترین اعضا هست. هر کدوم از غده هایی که در قسمت های مختلف بدن شما قرار گرفتن کار مخصوص به خودشون رو انجام میدن. یکی از مهمترین غددی که در بدن شما وجود داره غده تیروئید هستش و اهمیت غده تیروئید این هستش که هورمون های زیادی رو تولید و ترشح میکنه که هر هورمون وظیفه خاصی داره و کار خاصی رو در بدن شما انجام میده و به همین خاطر از اهمیت بسیار بالایی این غده برخورداره. همچنین بسیار هم غده حساسی هستش. با توجه به نقشی که این غده در بدن شما ایفا میکنه، باید همواره حواس خودتون رو به سلامت این غده جلب بکنید و مراقبت بکنید از کاری که این غده در بدن شما انجام میده. همونطور که میدونید تیروئید میتونه کمکار بشه، پرکار بشه که در ادامه بهش میپردازیم. اول یک تعریفی داشته باشیم از خود غده تیروئید که ببینیم چیه. غده تیروئید یک غده کوچکی است به ابعاد 5 سانتی متر که در ناحیه گردن و دقیقاً زیر سیبادم قرار داره. این غده به طور متوسط بین 20 تا 60 گرم وزن داره و توسط 2 کپسول فیبری پوشونده میشه. کپسول بیرونی اون به جعبه صدا و همچنین به بسیاری از عروق و اعصاب اتصال داره. ظاهر غده تیروئید رو میشه به پاپیون تشبیه کرد و دلیل این تشبیه هم اینه که از 2 قسمت تشکیل شده غده تیروئید و این 2 قسمت به همدیگه وصل هستن. بین بافت کپسول داخلی و کپسول خارجی تیروئید یک بافت همبند وجود داره که شل هستش و در نتیجه غده تیروئید میتونه جابجا بشه و هنگامی که شخصی غذایی رو قورت میده، غده تیروئیدش هم همراه با این غذایی که قورت داده میشه جابجا میشه تا در حقیقت به راحتی به معده برسه و افرادی که در بلعیدن و قورت دادن غذا مشکل دارن، دقیقاً یکی از دلایلش، شاید بگم اصلی ترین دلیلش، همین مشکل تیروئید هستش. لمس غده تیروئید در حالت عادی کار آسانی محسوب نمیشه، اما در بیشتر موارد اختلالاتی که برای غده تیروئید به وجود میاد باعث بزرگ شدن غده تیروئید میشه. خب این عامل باعث میشه تشخیص غده تیروئید برای پزشک آسان‌تر بشه. هورمون هایی که تیروئید ترشح میکنه بر روی بسیاری از فعالیت‌های حیاتی بدن مثل ضربان قلب، رشد، باربری، هضم، سرعت چربی سوزی و چیزهای مختلف دیگه تأثیر میذاره. هورمون‌های ترشح شده توسط غده تیروئید شامل ترییودوتیرونین، تترایودوتیرونین و کلسیتونین. هورمون یودوتیرونین که به هورمون T3 مشهور هستش و هورمون تترایودوتیرونین که به عنوان تیروکسین یا هورمون T4 در بدن شما
شناخته میشه. از بین هورمون هایی که تیروئید ترشح میکنه، هورمون T3 و T4 دارای اهمیت بسیار زیادی هستند. یکی از مهمترین اجزای تشکیل دهنده هر دوی این هورمون ها، همونجوری که از اسمشون هم معلومه، یود هستش و غده تیروئید شما برای اینکه بتونه این هورمون ها رو تولید بکنه به یود احتیاج داره و از بدن شما یود رو جذب میکنه و دو هورمون T3 و T4 رو به وسیله یود میسازه. عامل تعیین کننده ای که میزان ترشح این هورمون ها رو برای غده تیروئید شما مشخص میکنه غده هیپوفیز هستش. به این معنا که هیپوفیز در مواقع لزوم بر روی تیروئید تاثیر میذاره و میزان ترشح هورمون ها رو از تیروئید کم یا زیاد میکنه. خب اما میرسیم به اختلالاتی که برای تیروئید ممکنه به وجود بیاد. یکی از اختلالاتی که برای تیروئید ممکنه به وجود بیاد پرکاری تیروئید هستش. خب همونجوری که از نام این اختلال مشخصه، زمانی که غده تیروئید بیش از حد هورمون‌های معمول خودش رو ترشح میکنه، شما به بیماری پرکاری تیروئید مبتلا هستید. شیوع این اختلال در زنان بیشتر از مردان هستش و مهمترین عامل به وجود آورنده این بیماری، مهمترین عامل به وجود آورنده این اختلال بیماری گریوز هستش. علائم تیروئید پرکار شامل عصبی بودن، افزایش تپش قلب، حالت بیقراری، زودرنج شدن، افزایش تعریق، بروز مشکلات خواب، نازک شدن پوست، ضعف عضلانی، شکننده شدن مو و ناخن و پف زیر چشم هستش که این علامت در بیماران مبتلا به گریوز بیشتر مشاهده میشه. اگر شخصی به پزشک مراجعه بکنه، اولین راه برای تشخیص این بیماری آزمایش هستش. زمانی که آزمایش خون میدید شما دو شاخصه T3 و T4 رو پزشک بررسی میکنه و اگر بیش از حد معمول در خون وجود داشته باشه، به این استنباط میرسه که شما به پرکاری تیروئید مبتلا هستید. اما یک راه دیگر هم وجود داره برای اینکه پزشک بتونه تشخیص بده پرکاری تیروئید شما رو. اون هم این هستش که مقداری یود رادیواکتیو رو پزشک از طریق دهان یا به واسطه تزریق وارد بدن شما میکنه و پس از اون بررسی میکنه که چه مقدار از این یود توسط غده تیروئید جذب میشه و اگر این مقدار بیش از حد معمول باشه نشون میده که غده تیروئید شما پرکار هستش و بیش از حد داره هورمون‌های معمول خودش رو ترشح میکنه. برای درمان اختلال پرکاری تیروئید از داروهای نظیر تاپازول استفاده میشه که ضد تیروئید هستن. این داروها ترشح هورمون‌های تیروئیدی رو پایین میارن. راه دیگر اینه که عمل جراحی انجام بدید و غده تیروئید رو به طور کامل بردارید و برای جبران هورمون‌های تیروئید هم باید به صورت خارجی هورمون‌های تیروئید رو به صورت دارو مصرف بکنید. اما کمکاری تیروئید یک اختلالیه دقیقاً در مقابل اختلال پرکاری تیروئید، همونجوری که از اسمش هم مشخص. در این اختلال غده تیروئید هورمون‌های معمول خودش رو به ویژه T3 و T4 کمتر از حد معمول و نیاز بدن تولید میکنه و عوامل مختلفی هم در به وجود اومدن کمکاری تیروئید میتونن نقش داشته باشن، از جمله عمل جراحی تیروئید و برداشتن تیروئید، بیماری تیروئیدیت هاشیموتو و یا آسیب‌های ناشی از پرتو درمانی میتونن باعث به وجود اومدن این اختلال بشه. اما نشانه‌های تیروئید کمکار عبارتند از احساس خستگی، افسردگی، خشک شدن پوست، افزایش حساسیت به سرما، بروز مشکلات حافظه، اضافه وزن ناگهانی، یبوست، کاهش ضربان قلب و در موارد شدید ما شاهد به کما رفتن فرد بیمار خواهیم بود. برای تشخیص این اختلال هم مثل اختلال پرکاری تیروئید پزشک ابتدا آزمایشی رو از خون شما انجام میده تا شاخصه T3 و T4 رو در خون شما بسنجه و اگر مقدارش پایین‌تر از حد معمول بود نشان دهنده اینه که دچار تیروئید کمکار هستید. اما در مورد این اختلال یک سری داروهایی ممکنه تجویز بشه برای افراد مبتلا به کمکاری تیروئید که دوز مصرفی این داروها بسیار حائز اهمیتن، به خاطر اینکه
میتونن بلافاصله بیماری کمکاری تیروید شما رو بالعکس تبدیل بکنن به پرکاری تیروید، چرا که این داروها باعث افزایش ترشح هورمون‌ها توسط غده تیروید میشن و اگر دوز مصرفیتون تعیین شده توسط یک پزشک و به صورت دقیق نباشه میتونید به راحتی به عارضه پرکاری تیروید مبتلا بشید. خب اما نام یک بیماری رو بردیم که میتونه باعث کمکاری تیروید بشه، تیرویدیت هاشیموتو. یکی از مشکلات تیرویدیت هاشیموتوئه که به تیرویدیت لمفوسیتی هم معروفه. این بیماری در رنج‌های سنی مختلف میتونه بروز بده خودش رو، اما در بین زنان میانسال شایع‌تر. خب حالا خود این بیماری چیه؟ خیلی جالب هست این بیماری. زمانی که سیستم ایمنی بدن شخص غده تیروئید رو به عنوان یک عامل خارجی مضر تشخیص میده و شروع میکنه به حمله به غده تیروئید، این بیماری یعنی تیرویدیت هاشیموتو رو شخص مبتلا میشه. و جالب اینجاست که سیستم ایمنی در این زمان به قدری ممکنه حمله بکنه به غده تیروئید که به غده تیروئید رو به صورت کامل از بین ببره. به بیان ساده تر، بیماری تیرویدیت هاشیموتو یک بیماری خودایمنی است که کم کم و یا حتی ناگهانی میتونه باعث از بین رفتن غده تیروئید بشه. علائم تیرویدیت هاشیموتو عبارت است از احساس خستگی، افسردگی، نازک شدن موها، یبوست، افزایش وزن خفیف، پف کردن و رنگ پریدگی پوست، حساس شدن در برابر سرما، خشک شدن پوست صورت و بدن، قاعدگی نامنظم و سنگین و گواتر یا همون تیروئید بزرگ. برای تشخیص این اختلال هم باز اولین گام آزمایش هستش و به این صورت هستش که آزمایشی از خون شما گرفته میشه و یک سری آنتیبادی های خاصی که به تیروئید حمله میکنن اگر در خون مشاهده بشن، پزشک این تشخیص رو میده که شما به این بیماری دچار هستید و متاسفانه هیچ راه حل قطعی درمانی نداره این بیماری و داروهایی که تجویز میشه در زمینه این بیماری عموماً بر این تمرکز داره که کمبود هورمون‌های ترشحی توسط تیروئید رو برطرف بکنه. در مواردی که خیلی این بیماری شدیده عمل جراحی انجام میشه و غده تیروئید برداشته میشه که همونطوری که گفتم شخص باید تا انتهای عمر خودش هورمون‌های T3 و T4 رو به صورت دارو مصرف بکنه اگر این عمل رو انجام بده. خب اما میپردازیم به نقش تغذیه در درمان تیروئید. شاید شما در مورد خواص روغن نارگیل شنیده باشید. برخی معتقدند که غذاهایی مثل روغن نارگیل میتونه به افزایش هورمون‌های تیروئید شما کمک بکنه، اما در واقعیت هنوز شواهد پزشکی وجود نداره که نشون بده غذاهایی مانند روغن نارگیل میتونه به کمکاری تیروئید کمک بکنه. در عوض بهترین اقدام پایبندی به درمانی است که پزشک برای شما تجویز میکنه. در این زمینه نمیشه درمان خانگی و درمان تغذیه‌ای توصیه کرد، به خاطر اینکه غده تیروئید غده بسیار حساسه و نقش بسیار مهمی رو در بدن داره و در صورت مشاهده علائم هر یک از بیماری‌های مربوط به تیروئید فوراً باید به پزشک مراجعه بکنید و تحت درمان کلینیکال قرار بدید. اما یک سری غذاهایی وجود دارند که با داروهایی که برای درمان کمکاری تیروئید مصرف میشن تداخل دارند که باید داروهایی که مصرف میکنید رو فاصله بدید با این غذاها و مصرف همزمانشون میتونه اثر این داروها رو خنثی بکنه. غذاهایی مثل گردو، آرد سویا، کنجاله پنبه‌دانه، مکمل‌های مولتی ویتامین و یا مکمل‌هایی که حاوی آهن هستند و همچنین مکمل‌های کلسیم. اگر داروهایی که برای اختلال کمکاری تیروئید مصرف می‌کنید رو دارید باید فاصله بدید، حداقل 2 ساعت با این غذاها و مصرف همزمانشون تداخل داره با هم. اما یک سری توصیه در کل وجود داره که میتونه کمک بکنه به پیشگیری از ابتلا به اختلالات تیروئیدی. اولین توصیه اینه که کربوهیدرات‌ها و قندهای ساده رو حذف بکنید. رژیم غذایی کم کربوهیدرات طوریه که توصیه میشه کربوهیدرات‌های
پیچیده رو بهش تمرکز بکنید و کربوهیدرات ها و قندهای ساده رو ازش اجتناب بکنید. غذاهای با بار گلیسمی بالا یا به بیان ساده تر پرچرب مثل محصولات غلات تصفیه شده و نوشیدنی های شیرین ممکنه که التهاب رو در بدن شما افزایش بدن و باعث به وجود اومدن اختلالات تیروئیدی بشن. همچنین توصیه میشه از غذاهای ضد التهاب بیشتر مصرف بکنید. یک سری مواد مغذی وجود دارن که برای عملکرد سالم تیروئید باید حتما مصرف بشن، از جمله منیزیم، ویتامین های گروه B، روی، سلنیوم، آهن و ویتامین C که خب اگر بخواید این رو از منابع طبیعی دریافت بکنید توصیه میشه سبزیجات با برگ سبز، میوه‌جات، گوجه فرنگی، ماهی‌های پرچرب، آجیل و روغن زیتون رو حتما در رژیم غذایی خودتون بگنجونید. خب این هم از بحث اختلالات تیروئیدی. اگر هر سوالی داشتید برام کامنت کنید، با کمال میل پاسخگو هستم و امیدوارم هر جا هستید سالم و سلامت باشید و به هیچ اختلالی، به هیچ بیماری دچار نشید. همواره مراقب سلامتی خودتون باشید. همونطور که همیشه گفتم با ارزش‌ترین دارایی هر فرد سلامتیشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.